سلام دوستای عزیزم، امیدوارم هر جا که هستید عالی باشید. امروز عید قدیر خم هست، در حال حاضر تعطیل توی ایران. ما اومدیم ورودی شهر بزرگ و زیبای شیراز، میخوایم بریم یه دوری بزنیم و ببینیم حال و هوای مردم ایران توی یک روز عید تعطیل چطوریه. پیشنهاد میکنم حتما با ما همراه باشید و اگر ویدیو رو دوست داشتید فراموش نکنید کانال ما رو حتما سابسکرایب کنید. ولایت شمسون دینه معنی قرآن مبینه حرف نبی فقط همینه
هداني كهيبتي هداني شجاعتي هداني